چطوری میتونیم کبد رو پاکسازی بکنیم؟ این یکی از اون ویدیوهای خیلی مهم هست برای اینکه کبد نقش اساسی و حیاتی توی زندگی ماها داره. قراره یک کمکی بهتون توضیح بدم که اصلا کبد چی هست، چه کار میکنه. خیلیاتون راجع به کبد چرب ممکنه شنیده باشید ولی اصلا ندونید که کبد برای ما چه کاری انجام میده. چطوری کبد چرب میشه و چطوری میتونیم کبد چرب رو پاکسازی بکنیم. پس با من همراه باشید چون قراره با همدیگه یک ویدیو علمی رو بشنویم و کبد چرب رو از منظر علمی بررسی بکنیم. اگر وقت دیدن ویدیو علمی رو ندارید لطفاً این ویدیو رو نبینید. سلام به کانال مدیمایند، خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم که اینجایید. مرسی که من رو میشنوید. لطفاً یادتون نره که مثل همیشه ویدیو رو لایک بکنید، همین الان لایک بکنید و اگر فکر میکنید که این ویدیو میتونه به کسی کمک بکنه حتما باهاش به اشتراک بذارید. برسیم به بحث شیرین کبد. کبد اصلا برای ما چه کار میکنه؟ کجا هست؟ چه نقش مهمی داره؟ کبد یکی از بزرگترین و حیاتی ترین ارگانهای بدن ماه که وظایف خیلی متنوعی داره. این قسمت از بدن ما در سمت راست و زیر دیافراگم قرار داره و با وزن حدود 1.5 کیلوگرم وظیفه سمزدایی از بدن، ذخیره انرژی، تولید پروتئین ها و آنزیم ها و تنظیم قند خون رو بر عهده داره. یکی از مهمترین وظایف کبد تجزیه سموم و مواد زائدی هست از جمله داروها و الکل و در کنار این به ذخیره ویتامین ها و مواد معدنی کمک میکنه و صفرا تولید میکنه که برای هضم چربی ها ضروریه. حالا خیلیاتون شنیدید، رفتید آزمایش دادید و بعد بهتون گفتن که کبد چرب، بعد خیلی مواظب باشی. کبد چرب یا هپاتیک استیاتوسیس یک وضعیتی هست که در اون متاسفانه چربی اضافه در سلول های کبد انباشته میشه و این تجمع چربی ها میتونه عملکرد طبیعی کبد رو مختل بکنه و در صورت عدم درمان به التهاب، زخم‌های کبدی که به اصطلاح علمی ما بهش میگیم فیبروسیس و حتی بیماری‌های پیشرفته کبد مثل سیروز کبدی منجر بشه. حالا کبد چرب انواع مختلفی داره. بیایم یک کمکی راجع به انواع کبد چرب یاد بگیریم. ما کبد چرب رو به دو دسته تقسیم می‌کنیم. دسته اول بیماری کبد چرب غیر الکلی هست. یعنی چی؟ یعنی این نوع در افرادی که الکل مصرف نمی‌کنن یا به مقدار خیلی کم مصرف می‌کنن میتونه رخ بده. کبد چرب غیر الکلی با چه چیزی به وجود میاد؟ اگر با الکل به وجود نمیاد، چاقی، مقاومت به انسولین، قند خون بالا و چربی های بالا در خون مرتبط هستش. نوع دوم کبد چرب الکلی هستش. یعنی چی؟ یعنی این نوع ناشی از مصرف زیاد الکل هستش که به نحوه پردازش چربی ها توسط کبد آسیب میزنه و منجر به تجمع چربی در کبد شما میشه. توی مراحل اولیه کبد چرب ممکنه از طریق تغییرات در سبک زندگی ما مثل تغذیه سالم، مثل ورزش کردن و در مورد کبد چرب الکلی با کاهش یا حذف الکل قابل برگشت باشه. پس فازهای اولیه کبد چرب بستگی به نوع تقسیم بندیش داره که شما در چه فازی از این مرحله هستید، چقدر شدیده یا نیست. قابل برگشت هست ولی اگر وضعیت پیشرفت بکنه میتونه منجر به آسیب شدیدی به کبد بشه. پس خیلی مهمه که چه زمانی تشخیص داده میشه. حالا شاید خیلیاتون از من این رو بپرسید که چطوری اصلا کبد چرب میشه، چه اتفاقی میفته. من چند وقت پیش به یکی از بیمارانم یک آزمایش خونی دادم برای یک پروسه جراحی و وقتی که آزمایش خون رو آورد من بهش گفتم که کبد چربه و این اولین سوالی بود که از من پرسید که چطوری کبد چرب میشه. حالا بیایم بشنویم که چطوری کبد چرب میشه. کبد چرب میتونه ناشی از مصرف زیاد قند و چربی باشه. اگر بدن شما چربی ها رو بیش از میزان مصرفیش دریافت بکنه، به جای اینکه اون چربی رو بسوزونه اونها رو در کبد شما ذخیره میکنه. مصرف الکل
باعث ایجاد کبد چرب الکلی میشه که به مرور زمان باعث التهاب یا حتی سیروس که مرگ کبد هست منجر بشه. عوامل دیگه مثل استرس، اختلالات هورمونی و کمبود ورزش و تحرک در ایجاد کبد چرب همچنان مؤثر هستن. حالا بیایم به جای خوب برسیم. میخوام باهاتون راجع به غذاهایی صحبت بکنم که در صورت داشتن کبد چرب نباید استفادهش بکنید. اولی چربی‌های اشباع و ترانسه، غذاهای فراوری شده، فست فود، گوشت قرمز پرچرب، لبنیات پرچرب همه باعث افزایش تجمع چربی در کبد شما میشه و باید محدودش بکنید. 2. قندهای افزوده شده و شیرینیجات، قندهای اضافی به ویژه توی نوشابه‌های گازدار، آب نبات‌ها، کیک، شیرینی همه میتونه به تجمع چربی در کبد شما کمک بکنه. 3. کربوهیدرات‌های ساده مثل نون سفید، برنج سفید، غذاهایی که درشون آرد تصفیه شده وجود داره، اینها سطح قند خون شما رو افزایش میدن و چربی بیشتری در کبد شما ذخیره میکنن. 4. دشمن الکل یکی از اصلی ترین عوامل ایجاد کبد چربه که اگر کسی به کبد چرب دچاره، الکل باید 100% از رژیم غذایی اون فرد حذف بشه. 5. مواد غذایی سرخ شده و روغن‌های ناسالم. غذاهای سرخ شده، روغن‌های فراوری شده به خاطر چربی بالایی که دارن به کبد شما آسیب میرسونن. اینا رو نباید بخورید. حالا کسایی که کبد چرب دارن از چه نوع غذاهایی میتونن استفاده بکنن؟ برای کمک به بهبود وضعیت کبد و کاهش چربی میتونید از مواردی مثل 1. میوه ها و سبزیجات تازه مثل گریپ فروت، آووکادو، سبزی های مثل اسفناج، کلم بروکلی، هویج استفاده بکنید. اینا به پاکسازی کبد کمک میکنن. غنی از آنتی اکسیدان و ویتامین ها هستن و همین باعث میشه که به کاهش التهابات کبدی کمک بکنن. 2. چربی های سالمه. بهتون گفتم که چربی های ترانس و چربی اشباع نخورید. چربی سالم مثل چی؟ روغن زیتون، مغز بادام، گردو، آووکادو، اینها رو میتونید به جای چربی های ناسالم مصرف بکنید. حالا نه اینکه خیلی زیاد مصرف بکنید، ولی یک بخش کنترل شده از رژیم غذاییتون میتونه این موارد باشه. بعدی پروتئین های با کیفیت و سبک مثل ماهی سالمون، ماهی تون ماهی نه ها، ماهی تونا فیش که حاوی امگا 3 هستن به کاهش التهابات کبدی خیلی کمک میکنن. 4. غلات کامل و حبوبات. غلات کامل مثل جو و حبوبات به دلیل فیبر بالا به کنترل سطح قند خون شما کمک میکنن و به پاکسازی کبد کمک میکنن. بعدی چای سبزه. چای سبز که از اون چیزهایی هست که چون آنتی اکسیدان خیلی بالایی داره تا حدی توانایی سم‌زدایی از کبد رو میتونه داشته باشه. حالا اینها روش‌های خیلی معمول و رژیم غذایی هست که معمولا افراد باید رعایت بکنن. بیایم حالا پاکسازی کبد رو یک کمک از منظر علمی بشنویم. پاکسازی کبد از نظر علمی بر پایه تغییرات سبک زندگی شما، تغذیه شما به علاوه مصرف یه سری از داروهاست. خیلیا با رعایت رژیم‌های غذایی نمیتونن 100% این مشکل رو حل بکنن، پس بهشون دارو تجویز میشه. حالا اون داروها رو ما اگه کنار بذاریم به یک سری میرسیم که بهشون میگن داروهای کاهش دهنده چربی. چه کار میکنه؟ به کاهش چربی سطح خون کمک میکنه و باعث میشه که شرایط کبد کمکی بهبود پیدا بکنه. بعدی استفاده از آنتی اکسیدان هاست مثل ویتامین ای و بعضی از مکمل های غذایی میتونن به بهبود کبد شما کمک بکنن. بعدی مصرف اسیدهای چرب امگا 3 هست. در کل اگر کسی مشکل کبد چرب داره، اولین کاری که باید انجام بده این هستش که سبک زندگی سالم داشته باشه، چه با دارو چه بی دارو. اگر پزشک ببینه که مشکل خیلی حاد هست حتما بهتون دارو میده، برای اینکه در کنار رژیم غذایی سالم، سبک زندگی سالم، شما نیاز به یک نیروی کمکی دارید که اون کبدی که داره از چربی خفه میشه رو پاکسازی بکنه و به حالت اول تا اون جایی که میشه برگردونه. پس اولین قدم
برای بهبود از هر وضعیتی این هستش که شما سبک زندگیتون رو سلامت بکنید، غذای سالم مصرف بکنید، سبزیجات مصرف بکنید، اون لیستی که با هم صحبت کردیم از غذاها رو مصرف بکنید و حتما یادتون نره که سالی یک بار حداقل آزمایش خون بدید، آزمایش خون کامل بدید که تمام این آنزیم ها در بدن شما چک بشه و اگر مشکلی هست به موقع بتونیم پیداش بکنیم. درمان و پاکسازی کبد چرب نیازمند صبر و پیگیری مداومه. ورزش کردن و تحرک رو فراموش نکنید. و توصیه آخری که براتون دارم این هستش که اگر کبد چرب دارید رژیم کتو نگیرید. این روزها متاسفانه من خیلی میشنوم توی فضای مجازی کسایی که دارن رژیم کتو رو پروموت میکنن میگن من کبد چربم رو با رژیم کتو خوب کردم. این ویدیویی که این بالا براتون میذارم رو ببینید. من اینجا باهاتون راجع به رژیم کتوژنیک صحبت کردم و وقتی که ویدیو رو دیدید خودتون میتونید به این نتیجه برسید که آیا واقعا رژیم کتو به درمان کبد چرب کمک میکنه یا نه.